جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة. خواهرم آگاه باش از فتنه آخر زمان، بیا از غرب میگویم من برایت، که غربی ها کنند از حق جدایت، همه بی ستری و شرم و حیا را به خواهرهای ما کردند عنایت. تو هم بیدار شو ای خواهر من، که هستند بی خداها از خفایت، لباس تنگ و عریان بدن را بیارند غربی ها امروز برایت. مرو در راه مکر و بیوفاگی، مکن نیرنگ و بازی با خدایت، سر و سینه مزن در راه شیطان، که فردا پیش حق باشد جزایت. ندارم کینه بر تو ای خواهر من، الها باشی در راه هدایت. بخوان ای خواهرم آیات قرآن، دعاگوی باش برایم بر هدایت. لذاك يا حور